حاج عبدالله انصاری میگه بارلاها، با خدا داره حرف میزنه، میگه بارلاها از کوی تو بیرون نشود پای خیالم، نکند فرق به حالم، چه برانی چه بخوانی، چه به اوجم برسانی چه به خاکم بکشانی. نه من آنم که برنجم نه تو آنی که برانی، نه من آنم که ز فیض نگهت چشم بپوشم، نه تو آنی که گدارا ننوازی به نگاهی. در اگر باز نگردد نروم باز به جایی، پشت دیوار نشینم چو گدا بر سر راهی. کس به غیر از تو نخواهم چه بخواهی چه نخواهی. باز کن در، باز کن در که جز این خانه مرا نیست پناهی. باز کن در که جز این خانه مرا نیست پناه. حاج عبدالله انصاری عزیز. و حال و هوایی که توی این شعر هست رو دقت کن بهش. میگه آقا من تو رو میخوام، من اصل کاری رو میخوام، من عشق خدا رو میخوام تو وجودم. من تو این دنیا نیستم که یه رابطه چرت و پرت این